of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creatures, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson. Grade 10 English book, Unit 8, Lesson 4, Part 2, page 99. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگرد عزیز، امیدوار هستم خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما و شما. کتاب انگلیسی صنف 10 فصل 8 درس 4 بخش 2 صفحه 99 کتابتان. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. شاگردان نهایت عزیز، قبل از اینکه بریم درس جدید خود آغاز کنیم، چه خوب است که یک مرور کوتاهی داشته باشیم به درس گذشته خود. In the previous lesson, dear students, we have studied one section, and that section was a word study. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس گذشته یک بخش را آموختیم و بخش مطالعه کلمه بود. خب بیاین ببینیم در درس امروز کدام موارد ما شما میخوانیم. In today's lesson, dear students, we will study one section, and that section is word study also. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس امروز قرار است که یک بخش را بخوانیم و بخش مطالعه کلمه است. باز هم خانه های خالی داریم، ما شما میریم و تکمیل میکنیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. خب شاگردان نهایت عزیز، میفهم کار خانگیتان انجام دادین. برتان کارخانگی سپرده بود و مطالعه کلمه را نوشته کنین. درست؟ صفحه 98 کتابتان بود، گفته بودم نوشته کنین. حتما میفهم که نوشته کردین. قلم، پنسل، کتابچه، همه چیز آماده. بیاین که بخیر درس خود شروع کنیم. Word study، مطالعه کلمه. Choose the correct words to complete the sentences. کلمات درست را انتخاب کنین تا اینکه جملات تکمیل شود. 5 کلمه، 5 خانه خالی. دقت کنین، من براتون میخوانم کلمات، معنا میکنم. Rarely، ندرتاً، یعنی به ندرت. On time، سر وقت. Either، همچنان. Side by side، یعنی پهلو در پهلو. Afterwards، یعنی بعد از آن، سپس. بیاین که بخوانیم و تکمیل کنیم. The first sentence، جمله اول. Our plane leaves exactly at 8 p.m. We must be خانه خالی. Our plane leaves exactly at 8 p.m. We must be on time. هواپیمای ما دقیقاً ساعت 8 یا 7:40 شب چی میکنه؟ پرواز میکنه. ما باید سر وقت باشیم اونجا. دومش دقت کنین. I'm going shopping and will do my homework. خانه خالی. نوشته میکنیم I'm doing shopping and will do my homework afterwards. ما قرار است که برم به خریداری و از خریداری یعنی که آمدم بعد از او سپس چی میکنم؟ کارهای خانگی ما انجام خواهم داد. خانه خالی سوم دقت کنین شاگردای نهایت عزیز. Their house is very close to ours. In fact, they are خانه خالی. نوشته میکنیم Their house is very close to ours. In fact, they are side by side. خانه آنها بسیار نزدیک خانه ما است. در حقیقت پهلو در پهلو از خانه ما. خانه خالی چهارم دقت کنین. Customers خانه خالی complain about a good restaurant. در خانه خالی نوشته میکنیم Customers rarely complain about a good restaurant. مشتریا به ندرت بسیار کم. Rarely یعنی به ندرت، اغلب اوقات نه. Often اغلب اوقات. Rarely به ندرت، اشتباه نکنین. یعنی بسیار کم، تقریبا هیچ وقت شکایت میکنند از یک رستوران خوب. یعنی بسیار کم شکایت میکنند از یک رستوران خوب. و آخرین خانه خالی را دقت کنین شاگردای نهایت عزیز. The main meal of the day is usually
خانه خالی lunch or dinner. نوشته میکنیم the main meal of the day is usually either lunch or dinner. غذای اصلی روز یعنی وعده غذایی اصلی ما و شما در یک روز معمولا یا غذای چاشت است یا غذای شب است در خانه خالی either. خب شاگردان نهایت عزیز پیش بریم. بازم 5 خانه خالی و 5 کلمه داشته. خب کلمات من براتون میخوانم، دقت کنین. dine غذا خوردن، think of یعنی فکر کردن در مورد، complain البته do انجام دادن، complain شکایت، find out about یعنی در مورد یک چیز فهمیدن. بیایید که تکمیل کنیم خانه خالی را. The first sentence اولین جمله He introduced himself and said how do you خانه خالی. He introduced himself and said how do you do. او خودش معرفی کرد و گفت چطور هستین. در خانه خالی اول نوشته میکنین do. خانه خالی دوم دقت کنین شاگردان نهایت عزیز. Do you have a guidebook for France? We want to خانه خالی their customs before we go there. ببینین نوشته میکنیم Do you have a guidebook for France? We want to find out about their customs before we go there. میگه که آیا شما کدام کتاب راهنما دارین بر فرانسه، یعنی کتاب راهنما باشه در مورد کشور فرانسه. ما میخوایم که قبل از اینکه به فرانسه بریم در مورد رسم و رواجای اونا بدانیم و بفهمیم، یعنی آشنایی پیدا کنیم. درست؟ find out about یعنی در موردش آشنایی پیدا کنیم، در موردش بخوانیم و بدانیم. خانه خالی سوم دقت کنین. We usually خانه خالی at 7 p.m. در خانه خالی نوشته میکنیم We usually dine at 7 p.m. ما معمولا غذا میخوریم ساعت 7 شب. dine یعنی غذا خوردن. در خانه خالی نوشته میکنین D-I-N-E dine. خانه خالی چهارم دقت کنین شاگردان نهایت عزیز. What do you خانه خالی داریم ما شما Uzbeks cooking. نوشته میکنیم What do you think of Uzbeks cooking. در مورد آشپزی ازبک ها چی فکر میکنی؟ واقعا لذیذ و مزه‌دار آشپزی میکنن مردم ازبک ما. خانه خالی پنجم دقت کنین شاگردان نهایت عزیز. If the food is not good, you should خانه خالی to the manager. نوشته میکنیم If the food is not good, you should complain to the manager. اگر غذا خوب نیست شما چی کنین؟ شما میتونین که با مدیر یا با منیجر رستوران شکایت کنین. نمیشه دیگه که شما غذای که خوب نباشه، غذایی که باسی باشه، غذایی که سرد باشه را شما بخورین. باید با کی شکایت کنین؟ با منیجر یا با مدیر رستوران. خب پیش میریم. بازم 5 خانه خالی و 5 کلمه داشته بر ما و شما. خانه خالی را اول بیاین کلمات بخوانم براتون. کلمات میخوانم، خانه خالی را بعدن میریم و تکمیل میکنیم. friendly دوستانه یا صمیمی. polite مؤدب با ادب. busy مصروف. costly یعنی که گزاف یا قیمتی. و آخرین کلمه delicious مزه‌دار یا لذیذ. خب 5 کلمه بود، 5 خانه خالی. بیاین که بریم و خانه خالی را تکمیل کنیم. اولین خانه خالی دقت کنین شاگردان نهایت عزیز. The manager could not talk to us because he was خانه خالی داریم. نوشته میکنیم The manager could not talk to us because he was busy. مدیر رستوران یا منیجر یا مدیر چی بود؟ همراه ما نتونست که صحبت کنه. به خاطر که چی بود؟ مصروف بود.
در خانه خالی اول نوشته میکنین busy، مصروف. خانه خالی دوم دقت کنین شاگردای نهایت عزیز. I had to save up for months because the airfare was very. خانه خالی نوشته میکنیم I had to save up for months because the airfare was very costly. ما باید ماها پولم از ذخیره میکردم، جمع میکردم، به خاطر که تکت طیاره یا airfare، تکت هوا یا همون تکت هواپیما چی بود؟ بسیار قیمت و گزاف بود. سومش دقت کنین شاگردای عزیز. In Europe it is خانه خالی to arrive on time for a meal. نوشته میکنیم In Europe it's polite to arrive on time for a meal. در اروپا ایشی از شاگردای عزیز این بسیار خوب است، مؤدبانه است که شما چی کنین؟ بر وعده غذایی که شما قرار ملاقات گذاشتین وقت‌تر بیاین. خانه خالی چهارم. The food was cheap but خانه خالی نوشته میکنیم The food was cheap but delicious. غذا ارزان بود یعنی قیمت نبود مگرم چی بود؟ delicious، مزه‌دار بود. بعضی کسا فکر میکنه که یک غذا ارزان است، قیمت نیست و او چی نیست؟ لذیذ نیست، مزه‌دار نیست. اما برعکس بعضی وقتا یک غذا هم ارزان می باشه، چیپ، و همچنین چی می باشه؟ delicious، مزه‌دار می باشه. پیش میریم خانه خالی آخر. He doesn't like anyone. He is not very خانه خالی نوشته میکنیم He doesn't like anyone. He is not very friendly. او هیچ کس را خوش نداره. او صمیمی و دوستانه نیست. خب پیش میریم بازم 5 خانه خالی 5 کلمه. کلمات رو بخوانیم. habit عادت، gift تحفه، customer مشتری، opinion نظریه مفکوره، course دقت کنین course چندین معنا داره. course در خانه خالی که ما شما تکمیل میکنیم به معنای بخش از غذا است. درست؟ خانه خالی اول I often shop at this supermarket. I'm a regular خانه خالی I often shop at this supermarket. I'm a regular customer. ما اغلب اوقات از این دکان از این سوپرمارکت ما خریداری میکنم و ما یک مشتری دائمی یا مشتری چیان هستم؟ دائمی هستم. regular یعنی دوامدار. ما بسیاری وقتا از اینجا میخرم. به اصطلاح عام ما شما بیپارش هسته. دائم از اینجا سودا میخره. دومش دقت کنین شاگردای نهایت عزیز. At the dinner we had a pudding after the main course. ببینین در غذای شب at the dinner در غذای شب میگه که ما یک شیرینی یک کلچه کیک چاکلیت یعنی در مجموع دیزرت یا شیرینی داریم بعد از چی؟ بعد از بخش از غذایی که ما میخوریم. یعنی غذا تمام میشه ما یک شیرینی میخوریم. کورس یعنی بخش از غذای اصلی معنا میده. خانه خالی سوم I often sleep in the afternoon. It has become a خانه خالی نوشته میکنیم I often sleep in the afternoon. It has become a habit. ما اغلب اوقات در بعد از ظهر میخوابم. ای بر ما یک عادت شده. خانه خالی چهارم It was a special occasion. So we gave our brother a خانه خالی نوشته میکنیم It was a special occasion. So we gave our brother a gift. یک مراسم خاص بود و ما هم به برادر خود یک تحفه دادیم. خانه خالی پنجم و آخرین خانه خالی She asked what is your خانه خالی about my cooking. I answered I think it's delicious. نوشته میکنیم She asked what's your opinion about my cooking. I answered I think it's delicious. و دختر از من پرسید که چی فکر میکنی؟ نظریه چی از در مورد دستپخت ما در مورد آشپزی ما؟ و من برش جواب دادم که فکر میکنم که مزه‌دار است، لذیذ است. خب شاگردان نهایت عزیز 5 خانه خالی 5 کلمات تمامش تکمیل کردیم. کسی که سوال دارم میتونین که سوال کنین.
سوال نیست. بفرما شبیر، سوال داری؟ استاد امی خانه خالی آخر یک بار دیگه تکمیل کو. بسیار خوب. شبیر عزیز متوجه باش در خانه خالی آخر میایه opinion، نظریه، مفکوره، یعنی نظر شما چی است. opinion در خانه خالی آخر میایه. بسیار خوب. کسی دیگه سوال نداره؟ نه استاد. بریم درس امروز خود جمع‌بندی کنیم. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس امروز یک بخش آموختیم و بخش مطالعه کلمه بود که خانه‌های خالی بود. تمامش ما شما تکمیل کردیم. بریم به طرف کار خانگی. homework، کار خانگی. نوشته کنین write the word study of page 99. write the word study of page 99. شاگردان نهایت عزیز، مطالعه کلمه صفحه 99 خانه‌های خالی را تکمیل کردیم. در کتابچه‌هایتان نوشته میکنین. این بود درس امروز ما و شما. خدا کنه که درس امروز یاد گرفته باشین، کارهای خانگیتان انجام بدین، درس‌هایتان بخوانین. تا درس آینده باز هم یک دیگه خدا میبینیم. شما رو به الله یکتا و به همتا میسپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.